سلام عرض می‌کنم خدمت دوستان عزیزم به کانال لایف ترید هاب. خیلی خوش اومدین. امیدوارم که هفته معاملاتی خوبی رو پشت سر گذاشته باشین. من میلاد سرافراز هستم، معامله‌گر بازارهای مالی فارکس CFD. امروز شنبه 1 نوامبر 2025 هست. خب میدونید که امروز بازارها تعطیل هستش، امروز و فردا. خب خیلی فرصت خوبیه که به نکات آموزشی بپردازیم و یکم اطلاعات خودمون رو بتونیم ببریم بالاتر. امروز میخوام راجع به ژورنال نویسی باهاتون صحبت بکنم که مبحث فوق العاده مهمی هستش که خیلی از دوستان اصلا جدیش نمیگیرن. ببینید دوستان، اگه واقعا میخواید این کار رو به عنوان شغلتون انتخاب بکنید، اول باید اصلا به عنوان شغل بپذیریدش و به دید شغل بهش نگاه بکنید. حالا من راجع به این مسئله بعداً یه دونه ویدیو حتما آماده میکنم که آیا ترید شغل هست یا نیست و دیدگاه مختلف حالا توش بررسی میکنیم. یکی از کارهایی که شما باید عادت بدید خودتون رو همین ژورنال نویسیه. این شغل میطلبه که شما نظم و دیسیپلین رو وارد زندگیتون بکنید و یه سری عادت‌ها رو نهادینه بکنید توی روال زندگیتون که یکیش همین ژورنال نویسیه که خیلی بهتون کمک میکنه. ببینید ژورنال نویسی مبحثیه که چشمتون رو به اشتباهاتتون باز میکنه و اگر درست و روتین انجام بشه قشنگ باگ هاتون رو اصلاح میکنه. فقط باید بیارید توی عادت‌های کاریتون رو درست ازش استفاده کنید. لحظه‌ای که ترید میکنید، لحظه‌ای که تحلیل میکنید، بررسی میکنید مارکت رو، این دفتر ژورنال جلوتون باز باشه و نکته برداری بکنید و کل هفتهتون رو دوباره مرور بکنید. از ستاپ و معاملاتتون بک تست بگیرید. باور نمیکنید چقدر میتونه به روند رشدتون سرعت بده و چقدر میتونه براتون مفید باشه. خب ژورنال نویسی رو بخواید یکم بازش بکنید و حالا عمیق‌تر بشین توش، بحث روانشناسی توش باز میشه که خب در واقع توی ذهن ما سه تا بخش وجود داره: بخش تحلیلگر، بخش تریدر و بخش قمارباز. که خب بخش تحلیلگر کلا با اعداد و ارقام و احتمالات و اینا کار داره و به چیز دیگه ای کار نداره. یه بخش تریدر داریم که وظیفه انجام کار رو دوششه و اینکه دستورات رو فقط اجرا میکنه و از اتفاقات هیجان زده میشه یا ترسو میشه و مضطرب میشه و سرخورده میشه. یه بخش اساسی و خیلی اذیت کننده هم توی ذهن ما وجود داره که بخش قمارباز ما هستش که هممون تقریبا اسیر این بخش میشیم که کارهای ریسکی، کارهای نامطمئن و تصمیمات اشتباه میگیره و ما رو به دردسر میندازه که اکثرا میگم هممون به این بخش بیشتر گوش میکنیم و یک بخش سلطه‌جو هم هستش که خیلی دستوری هم صحبت میکنه با ما تو ذهنمون و همینها رو بخوایم از بعد بزرگتر از لحاظ روانشناسی بخوایم بهش نگاه کنیم، میشه همون من والد، من بالغ، من کودک که از لحاظ روانشناسی یک حالا مقوله‌ایه که خیلی مبحث گسترده ایه که ما اینجا چکیده ای از همون مقوله رو به زبان کاری خودمون بازش میکنیم. این وسط بخش مظلوم ما همون من تریدره که خیلی باید ازش مراقبت بکنیم و باید یه جورایی آموزشش بدیم که ارتباطش با اون تحلیلگر وجودمون خیلی مستحکم‌تر بشه و اینکه به چیزی که توی نمودار میبینه پایبند باشه. حالا چرا تریدر حرف قمارباز رو گوش میکنه که اینا همش ریشه توی کودکی و زندگی چند سالمون داره که نهادینه شده دیگه تو ذهنمون، دیگه تو ناخودآگاهمون نشسته و باید آگاهانه تغییرش بدیم که قطعا کار خیلی سختیه اما راه داره. راهش چیه؟ راهش مدیتیشنه، راهش همین ژورنال نویسیه که بسیار تاثیرگذاره و از طریق مدیتیشن و ژورنال نویسی آگاهانه و بررسی رفتارهایی که انجام دادیم، مثلا یک هفته معاملاتیمون، میتونیم این کار رو انجام بدیم. دومین مسئله‌ای که خیلی مهمه، احساس شما تو اون روزی که میخواین معامله بکنین. احساس خیلی مهمه. مثلا اگه شما مضطرب باشید نباید اون روز معامله بکنید. به جاش میتونید از این اضطراب، از این حالتون، از این حالت و احساساتتون به نفع خودتون استفاده بکنید. اون روز بیاید خودتون رو بررسی بکنید، ببینید که اصلا دلیل این اضطرابتون چی هست، چون این احساسات و زندگی روزمره‌تون مستقیما با معاملات بازنده‌تون مرتبط هست و تنها راهش هم بررسی چرایی اون اضطرابه که شما اگر بخواید بررسیش بکنید باید بنویسید توی دفتر ژورنال، بنویسید که چرا اضطراب دارید و یه موقع
میبینید که اصلا این اضطراب بابت کارتونه، بابت ستاپ معاملاتیتونه، این که برمیگرده به عدم اطمینان به اون پلنی که دارین، که این بهترین فرصته که از اون اضطراب استفاده بکنید، بیارید رو کاغذ پلنتون رو دوباره بررسی بکنید. مثلا یه موقع میبینید بازار سعودیه، بعد یهو کندل نزولی شدید زده، داره یه اصلاح خیلی عمیق میکنه، شما مثلا مضطرب شدید و اون لحظه مثلا نمیدونید بعد چیکار بکنید. خب مینویسید، بررسی میکنید که برای چی من اضطراب دارم، اصلا پلنم چرا باید این باگ رو داشته باشه که من مضطرب بشم. من وقتی به نقاطی که مشخص کردم مطمئن باشم، آقا مثلا میخواد به این سطحی که من مشخص کردم برسه، من تو این سطح معامله میکنم. حالا اگر رسید معامله‌ام رو انجام میدم، اگر نرسید که منتظر میمونم. دیگه دلیل نداره شما تو هر نقطه چارت بخواید تصمیم گیری بکنید که الان وارد شم، الان وارد نشم، چیکار کنم. خب اینا همش نکات ریزیه که شما فقط میتونید با نوشتن و ژورنال نویسی این باگ ها رو از روند کارتون در بیارید و اصلاحش بکنید. خب من این بخش رو کوتاه میکنم، نمیخوام که ویدیو زیاد طولانی بشه، ولی مبحث روانشناسی و بحث ترس و اضطراب و اینکه حالا ترس از دست دادن و طمع و اینا رو کم کم توی ویدیوهای کوچیک با همدیگه صحبت میکنیم که بتونیم رشد خودمون رو سرعت بدیم و به اون ایدئالی که تو ذهنمون هست زودتر برسیم. خیلی ممنون که وقت گذاشتین و این ویدیو رو تماشا کردین. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که ویدیوهایی که من منتشر میکنم بهتون اطلاع داده بشه. امیدوارم هفته معاملاتی پیش رو هفته بسیار عالی باشه و پرسود باشه براتون و از این بازار زیبا بتونید استفاده بکنید. شاد و پیروز و سربلند باشید. بدرود.